نفر سلام علیک داریم ولی با یه نفر رفیق نیستیم. میدونی چرا؟ چون رفاقتی دیگه تو این شهر نمونده. همونی که صداش میکنی داداشی، همونی که بهش میگی رفیق، کافیه توی جمعی تنهاش بذاری تا ببینی چیا پشتت میگه. کافیه یه روز بهش زنگ بزنی بگی گیرم، کمکت که نمیکنه که هیچی، از حرفی هم که بهش زدی توی جمع دیگه ازت سوء استفاده میکنه. میگه حالا فلانی به من زنگ زده گیر بوده. به خدا خیلی ها به خاطر وگایاشون، به خاطر رفاقتاشون داماد شدن، وگرنه اینا همونایی بودن که تا ته رفیق بازی ها رفتن. اینا همونی بودن که یه جا دعوا میشد اولین نفر اونجا بودن. دیدن تهش هیچی نیست، کسبیدن به زن و زندگی. تا اونی که داری داداشی صداش میکنی از همه بیشتر میخواش همون آدم بدتری ضربه ها رو بهت میزنه به قرآن. رفاقت ها دیگه رفاقت نیست به خدا، رفاقت ها شده خبرکشی و غیبت کردن و به جون هم انداختن. تمام. سراغ من نگیر دیم، برو سمت کسی دیم.